अखियां नजर कोई आवे ना अखियां नजर कोई आवे ना अखियां तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियां तू दिसदा میتونین یه دعایی برای من بکنین که من بتونم دوباره بهتون بگم داداش هارون؟ لا حول ولا قوت. ببین گلسوم، این اتفاقاتی که افتاده همش صلاح خداوند بوده، تصمیم اونه. با قبول کردنش میتونیم یه راه حل درست پیدا کنیم. برای منم عقد کردن با تو یه چیز غیر ممکن بوده. تو که در نظر همه آدم مظلوم شدی، این که مردم با چه تحقیری منو میبینن و فقط خودم میدونم. اصلا تو خودت بگو دیگه چی واسم بوده؟ تو بچگی من ماما بابامو خاک کردم، الان ماما بابا منو خاک کرده. خانواده، دوست، اهل محل، کار، آبرو، احترام، رفت و آمد، همه چی از دست دادم. دیگه چی برام مونده آخه؟ من از تو بیشتر ضرر کردم. اما تو ببین، هنوزم غذا میخورم، نمازامو غذا نکردم و دعاهامو میکنم، به رضای اون از ته دل راضیم. تو راست میگی، پیش من اونطور دعایی نیست که تو با خوندنش دوباره منو داداش هارون صدا بزنی. اما ببین، الان که در هر صورت باید با هم زندگی کنیم، مگه نه؟ ما دیگه نمیتونیم داداش و آبجی بشیم. تازه اون پیوندی که داشتیم و نمیتونیم با هم به جا بیاریم. تو حرف منو متوجه میشی دیگه، نه؟ اگه راحت تر بگم، تو بدون گفتن داداش هارون میتونی مثل قبل با من راحت باشی و حرفاتو به هم بگی. هارون؟ بله. میخوام بلالو ببینم. زیارتگاه یا آینه است حاج خانم. اونجا حقیقت آدما معلوم میشه. از صورتشون مشخص میشه که هدف و نیتشون چیه. و اونم چندین ماه و اینجا گذرون با همه حق و حقوق کامل. خب چی کار میکرد؟ چی کارا میکرد؟ خدای توبه حاج خانم، بگین چی کارا نمیکرد؟ مستی، دزدی، کارای زشت و از همه مهمتر به اسم شما به همه زور میگفت. و من جلوی شما نمیتونم اون حرفای زشت رو بزنم که اون شب به من میگفت. فرداش قرار بود که بیایم اینجا، اما اون تموم شب بزن و بکوب و مستی کرد. توبه توبه، زنها رو واسه رقص خواسته بود به بهونه این که جشن عروسیشو گرفته. فرداش وقتی دنبالش گشتم فهمیدم که شب با یه زن دیگه از اونجا بیرون زده. من خیلی دنبالش گشتم، حتی تا خونه‌شونم رفتم که شاید اونجا باشه، اما و این ندامت حساب این چی؟ حسابو باید به اون دختر پس بده، ولی محمد اونو حتی خدا هم نمیبخشه. حاج خانم دعا کنین که اینطور نشه، وگرنه تو روز قیامت کنار من جناب شیخم باید پاسخگو باشه، چون من بهشون التماس کردم، خواهش کردم که با اون دختر عقد کنه. اون امانته. ما به مردم میگیم که اون با بلال عقد کرده، حالا بعدش یه کاریش میکردیم.
اما ایشون که نخواستن در حق شما جفا کنن. لازم ندونستن شما ایشونو با کس دیگه ای شریک بشین و کار به اینجا کشیده شد. وقتی اسم گلسوم تو آسمون بهارون نوشته شده بود، اون وقت تو زمین کی میتونست مانعش بشه؟ سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله شیخ، شما درس خیلی بزرگی بهم یاد دادین. سبحان الله شیخ. داداش بلال، اینجا چی کار میکنی؟ دیوونه شدی؟ این غیر ممکنه. چرا؟ مگه اون مرده؟ تو اینطوری فکر کن. دروغ میگن، همشون دروغ میگن. یواشتر حرف بزنین داداش بلال. اگه کسی بشنوه دیگه نه شما زنده میمونین و نه من. بابا و عمو هم که از اولش ازت متنفر بودن، شما رو تیکه تیکه میکنن. و زن عمو هم تیکه هاتون رو توی آشغالی میندازن. قسم میخورم من هیچ کاری نکردم. اگه باورت نمیشه پس بریم مسجد، همراهم بیا اونجا تا اونجا قسم بخورم. اشتباه فقط اینه که داشتن اون لعنتی رو بهم میدادن. من مخالفت نکردم. اینا همش نقشه اون هارون عوضیه. این حکمت خداوند بوده، باید همینطوری میشده. شما یه بار کلانتری رفته بودین، یادتون هست؟ آره. چرا؟ یه موضوع کوچیک بود که بزرگش کردن. 500 روپیه 500 روپیه طلب داشتید و اون نمیخواست بدهیتونو بده و شما دماغشو شکوندین. شما از 500 روپیه نگذشتین. پس چطور از من توقع دارین که من از تمام زندگی خودم بگذرم؟ من نمیتونم همینجوری سر جام بشینم. چی کار میخوای بکنی؟ خفش میکنم. من از طرف تو اونو خفش شما میکنم. چطور خفش میکنین؟ شما چطور میتونین خفش کنین؟ این دعوا بین من و اونه. این عصبانیت منه. تا وقتی به حسابش نرسم نمیتونم راحت باشم. با قبول کردن یا نکردنش چه فرقی میکنه؟ من میخوام فقط یه بار ببینمش مینون، لطفا فقط یه بار. بشین. راستشو بگو، حالت خوبه؟ آره خوبم. من شنیدم که تو همه یه روز نمیخوری نمیخوابی، فقط گریه میکنی. غذامو میخورم.
همه غذای دیروزو خدمتکارا خوردن نه؟ من میدونم. امروز غذای مورد علاقتو درست کردم، خودم پختمش. میخوری نه؟ مینو غذاشو بکش. همین الان صبحونه خوردم. یه ذره بخور. میخوام خودم با دستام بهت غذا بدم. مینو غذاشو بکش. زنمو، اینجا خونه ما نیست که هر جا دلمون خواست غذا بخوریم. اینجا خودش یه اصولی داره. آره خب طبق اصول پیش برو. غذاشو بکش. چشم. برو دیگه. باشه. بهم بگو، اون آدم عوضی و دروغگو اذیتت که نکرده دخترم؟ اون خودش هم ناراحته. چی؟ اون ناقص العقل ناراحته؟ ناراحتیش بخوره تو سرش. حالا تو ببین، یه روز دستتو میگیره و میاد جلوی ما و حقتو ازمون میخواد. واسه همین اون به فکر آبرو و حیثیتمون نیست. عمدن بله رو گفت. من اونو میشناسم. بابا جون چی؟ بابا جون واسه چی ساکت بود؟ عمو جون واسه چی سرخم کرده بود و نشسته بود اونجا؟ اونا به فکر آبرو نبودن؟ اونا طمع چی رو داشتن؟ اونا کار و تجارتشون رو نجات دادن. واسه برکت اومدن تو رزق و روزیشون منو قربونی کردن. دیشب یواشکی اومد، درست همونطور که دیدن تو میومد. من توی اتاقم نشسته بودم و داشتم عکسای عروسی رو میدیدم. مستقیم اومد تو اتاقم. اول من خوب باهاش دعوا کردم، دلم می‌خواست یه چیزی بگیرم و سرشو بشکونم عوضیو، ولی اون نشست زمین درست مثل بچه‌ها، همونطور که میرو گریه میکنه، درست همونطوری. جلوش کتاب دینی بود، اونو گرفت و رو سرش گذاشت. گفت به آیه‌های این قسم میخورم که من هیچ کار خلافی انجام ندادم، فقط 2 لیوان شربت خوردم که بعدش هم مست شدم و نمیدونم منو کجا بردن. میدونی چیه؟ اون میگفت همه اینا تقصیر داداش هارونه. میگفت اینا همش نقشه همونه. حالا شما یه چیزی بگین، سرنوشت دخترم چی میشه؟ شما بگین که چه فکری کردین، چی کار باید کنین؟ من چه فکری میتونم بکنم؟ زندگیم تقریباً به عزا تبدیل شده. طاهره خانم، من قبول دارم که خیلی اذیت میشین و خیلی غمگین هستین، اما اینجا خونه منه، قبرستون نیست. گلسوم الان توی خونه من زندگی میکنه. به هم اعتماد کنید. ما که چند روز گریه میکنیم و ساکت میشیم، اما دخترم باید تا آخر عمرش گریه کنه. انشالله همه چی درست میشه. یه ذره زمان میبره. داره زنگ میزنه، تو باش حرف میزنی مگه نه؟ نه نمیخوام. پر میذارم. الو؟ آره داداش بلال. آره الان جلو روم نشسته. آره باش حرف بزنین. حرف بزن دیگه. حرف بزن. زود باش دختر. عجله کن. زود باش دیگه. الو گلی؟ چیه؟ گلی چه اتفاقی افتاد؟ گلی من بدون تو چی کار کنم؟ اینا همشون دارن بهت دروغ میگن. من به جز تو نمیتونم به دختر دیگه فکر کنم. قسم میخورم به جز تو اگه دختر دیگه دیده باشم. گلی بهم اعتماد کن. گلی من میدونم اینا همش نقشه اون هارون عوضیه. اون همه این کارا رو کرده. اون منو بیهوش کرد و بعدش باهات عقد کرد. حالا ببین من اونو زندهش نمیذارم. میبینی گلی، تو مال من بودی، مال منم هستی و مال منم میمونی. داری میشنوی چی میگم؟ گلی دارم با تو حرف میزنم، داری میشنوی؟ تو پا پس نمیکشی عوضی؟
ببین بلال، دارم بهت میگم آدم شو. اون ننگی که رو پیشونی خودت زدی اونو گردن من ننداز لطفاً، وگرنه خیلی برات بد میشه. و به حرفم خیلی خوب گوش بده. اون کارایی که تو کردی باید حساب همه‌شونو پس بدی، فهمیدی؟ عوضی. لعنت به اون زنی که پشت سر شوهرش با مردای نامحرم حرف میزنه. ببین گلسوم، دیگه باید اینو فهمیده باشی که بغضی یکی دیگه در اومدی. دیگه بقیه مردا برات نامحرم منو حرف زدن باهاشون ناپسنده. تو چرا اینو نمیفهمی آخه؟ پس تو واسه این کارا میای اینجاره؟ زندای جان کاملا راست میگه. گلسوم اصلا تقصیری نداره. اونی که اینقدر به بلال رو میده و شیرش میکنه تویی. و حالا که جناب شیخ داره از دام اون نجاتش میده، تو دوباره میخوای اینو به دامش بندازی. خداوند لعنتت کنه مینو. حالا چرا به من زل زدی؟ از اینجا گم شو. اگه دوباره پاتو تو این خونه بذاری خیلی برات بد میشه. تو هم خوب گوش کن گلسوم. از امروز ارتباط شما دوتا دیگه رسما قطع میشه. تمام. به حساب این بلالم میرسم. بلال راست میگه. پس همش نقشه این بوده. مگه تو نمیبینی که چطور تو یه روز صاحبت شده؟ همینطوری سرخم کردین و واسه بلال خواستگاریش کردین، با همون عقیده‌ای که عقد هارون رو قبول کردیم. از همون عقیده الان آرزوی خوشحالی دخترمون رو داریم. ما ناتوانیم. براش غذا بردی؟ بله حاج خانم. فردا ما یه مراسم گرفتیم واسه این خبر خوش. با خانوادت حتما تشریف بیار. چشم. چشم حاج خانم. طاهری خانم صبور باشید. چشم حاج خانم. اون کجاست؟ زنمو اون بالا تو اتاقشه. من نتونستم خوب ببینمش. زنمو شما که میدونین بعد غذا خوردن آدم خوابش میبره. خب داره استراحت میکنه، بذارین بخوابه. شنیدم اون عوضی برگشته، همونی که زندگی دخترمو نابود کرده. واقعا؟ برو زود اینو بهش بگو. نه زنمو، به من چه ربطی داره؟ اصلا بره به جهنم. ایشالله یه روز خوش نبینه. دختر منو گرفت و بدبخت کرد. دلم میخواد مستقیم از اینجا برم و درجا خفش کنم. زنمو اگه بلالو کتک بزنی یا اونو پای چوبه دار بکشی بازم سودی برای گلی نداره. شما داداش هارون رو زیر نظر بگیر. دیگه گلی همه عمرشو با داداش هارون میگذرونه. من که میگم اونو به حال خودش نذارین. شما راست میگفتین. هارون ماره تو آستینمونه. من به رفتارش شک دارم. شما دستور بدین شیخ. این غلامتون به خاطر شما حتی جون آدمای زیادی رم میتونه بگیره. خیلی آدم اطرافتون دارین. با یه اشاره همشونو به خاک سیاه می نشونم. ما فقط باید پیش همه پخش کنیم که این به بزرگای ما بی احترامی و بی ادبی کرده. نه اصلا بابدا، این راهش نیست. یه راه دیگه. بعید میدونم اون با پول راضی بشه، چون خیلی خیلی لجبازه و به نظرم خانم کوچیکو دوست داره و عاشقشه و حاضره به خاطرش هر کاری کنه. میدونین بی خیالش نمیشه. اون یه دنده تر از این حرفاست.
هرچی میگم و فعلا همونو انجام بده. آقا من حاضرم حتی 10 بارم باهاش حرف بزنم، اما اون راضی نمیشه. میدونین که بچه ی لجباز همیشه اسباب بازی میخواد. با حرف زدن و نصیحت قانع نمیشه. واسه اسباب بازی حاضر هر کاری بکنه، حتی ممکنه دزدی بکنه. اون اسباب بازی نیست، زندگی منه. خب درست شیخ، برای زندگیتون میخوایم از شر این مزاحم خلاص بشیم دیگه. من انقدر احمق نیستم، ولی که تو منو شیخ. فرض کردی. من مثل بچه کوچیکه محلش نیستم که راحت بتونه منو گیر بندازه و از یقم بگیره. من مقامم بالاست، خیلی بالا. اون تا به من برسه خسته میشه، شکست میخوره. هیچ وقت نمیتونی منو با جایگاه اون مقایسه کنی. آره؟ اگه روزی ببینم که به اینجا برسه، من واسه خلاص شدنش از یه مرید استفاده نمی کنم. تو دعوای مرگ و زندگی خودم باش می جنگم. خودتون شیخ؟ آقا هارون، گفته بودم میخوام ببینمتون. نه میخواستم بیام، اینجا یکم سلام شلوغ بودی. دیشب که یه چیز دیگه میگفتین، ولی الان مثل شوهرها شدین. موضوع زن و شوهر بودن نیست. قبل از عقدم باهات یه نسبت‌هایی داشتم. به خاطر همون نسبت هم میتونم مانعت بشم. با همون نسبت شما ما رو میدیدین که کنار همین؟ خب نتیجهش هم که دیدی. الان تو چه حال و روزی هستی؟ حالا میخوای توی یه چای دیگه هم بیفتی؟ حالا که به اینجا رسیدم میخوام دلیلش رو ازش بپرسم. لازم نیست ازش حساب بپرسی. اون ذات اصلیشو نشون داد. دیگه تموم شده. هنوز تموم نشده. میخوام واسه یه بارم که شده یقشو بگیرم. بازم همون حرفا؟ واسه تو دیدن یه نامحرم الان گناهه. دیگه چه برسه به اینکه بخوای یقشو بگیری. من وسیله نیستم که از یه صاحب به صاحب دیگه فروخته شده باشم. نه با اولی میتونم دعوا کنم که چرا منو فروخته، نه از دومی میتونم بپرسم که چرا منو خریده. اصلا تو میفهمی عقدی یعنی چی؟ ببینم شما چی معنی عشقو میفهمی؟ بی ارزشی و بی وفایی و بی احترامی و شما معنی اینا رو اصلا میفهمی؟ لطفا صداتو بیار پایین گلسوم. ببین من جلوی چشم خودتون میبینمش. اگه در توان من بود من حتما به این خواستت میرسوندمت، اما این دستور جناب شیخه. به شدت مانع شده که نباید باهاش روبرو بشی. تو داری از ملاقات حرف میزنی؟ تو حتی پشت گوشی اجازه نداری حرف بزنی باهاش. از این به بعد اگه کسی کاری داشته باشه با من باید تماس بگیره، حتی اگه از خونه باشه. فهمیدی؟ حتی نمیتونین تصورم کنین که اون آدم چقدر عوض شده. همش بالا سر گلسومه. از شوهر کنیز و سلما اینا هم شوهر ظالمتری شده.
عادت بدگویی تو ترک نکردی؟ اینو شما میگین مامان جان؟ وقتی زنمو درست هیچی نمیگفت حال روزتون رو دیده بودین؟ خب با هارون حرف نزنه. مگه چه نیازی داره که باش حرف بزنه؟ رابه، اون منظورش یه چیز دیگه است. چی؟ خب واضح حرف بزن دخترم. عمو جونون اونجا حبسه. حتی نمیتونه راحت با کسی حرف بزنه. حتی نمیتونه کسی رو ببینه. تا جایی که واسه تماس گرفتن باهاش باید به گوشی هارون زنگ بزنیم. میدونین امروز کلی با یکی از دوستامون با گوشی من حرف زد. اما اون عوضی گوشیمو گرفت و تو جیبش انداخت تا جایی که نمیذاره دیگه ببینمش. خب این مشکل توه مینو. تو اینجا هم باش کنار نیومدی. که اینطور امروز با من این کارو کرد، فردا پس فردا نوبت شماها میرسه. زنمو که خودش امروز رفته بود اما فقط تونست حاج خانمو ببینه و تمام. خب چی کار کنیم؟ بریم اونجا بست بشینیم؟ اون حتی دلش نمیخواد ما رو ببینه، اونم به خاطر کاری که باهاش کردیم. خب پس چی کار کنیم؟ بذاریم اونجا بمیره؟ دهنتو نمیبندی؟ ساکت چرا باش. اونو نمیارین اینجا؟ گفتم ساکت باش، بیا بریم. اون خونه فقط برای بلال بود. پس چرا الان ساکت شو گلسوم اونجا دختر، زود باش، زندگی بیا از اونجا میکنه؟ بریم، زود باش. وایسا رابه. درست میگه. آره چرا اونجا میمونه؟ امروز بازم یه خورده ناخوش احوالم گلسوم. چی کار کنم؟ کس دیگه ای نیست که بهش بسپارم. مراسممون کوچیکه اما آدمای بزرگی دعوتن. تو بگو گلسوم، حالت چطوره؟ خوبم. من میدونم که خوب نیستی. واقعیت رو بگو. با دیدن غم تو خوشحالی خودم ناقص به نظر میرسه. نه خیر حاج خانم، شما به خاطر من خودتون رو ناراحت نکنید. من 2 شبه که با نیت استخاره میخوابم گلسوم جان. عجیبه مگه نه؟ اون استخاره‌ای که قبل ازدواجت باید انجام میدادم الان دارم انجام میدم. نتیجهش چی بود؟ من که جوابی نگرفتم، اما جناب شیخ جواب خوبی گرفت. اون زندگی شاد و خوشحالی تو رو دیده. خدا کنه که خوابش به واقعیت بپیونده. میدونی اون چند روز بود که به خاطر ازدواج تو خیلی نگران بود. من اینقدر نگران هیچ وقت ندیده بودمش. خب بی خیال غذا خوردی؟ دروغ میگی. من از همه پرسیدم. تو به اون غذایی که مامانت برات آورد حتی دستم نزدی. دارم فکر میکنم فردا بری خونتون. گلسوم ببینیشون. با دیدن و حرف زدن باهاشون دلت سبک میشه. من الان دلم میخواد فقط یه نفر رو ببینم حاج خانم. اون وقت میتونم به آرامش برسم. غم که فعلا به کنار. غممو تقسیم میکنم. اما فعلا نمیخوام عصبانیتمو خرج کنم. عصبانیت من فقط واسه یه نفره. بلال. حاج خانم اگه میخواین واسه هم کاری کنین پس لطفاً یه بار منو باهاش روبرو کنید. داداش بلال، داداش بلال، داداش بلال، داداش بلال پاشین. گلی پیام داده. اون میخواد شما رو ببینه. اون چی گفت؟ تو باش حرف زدی؟
خدمتکار خونهشون تماس گرفته. میگفت که گلی میخواد شما رو ببینه. آها، پس به بهونه ی امتحان اومدی اینجا خبر برسونی. نه خیر خاله جان، من داشتم میرفتم، گفتم سر راه هم حال داداش بلال رو بپرسم. بلال خوبه، میتونی از اینجا بری. برو. وایسا مینو، بهم بگو موضوع چیه. مینو دارم بهت میگم از اینجا برو. میخوام باش حرف بزنم مامان. بهم بگو موضوع چیه. مینو، به خانوادت میگم که شبا پسرم از رو پشت بوم میاد خونتون که تو رو ببینه و روزان به بهونه درس تو میای اینجا که اینو اگه ببینی. به کسی گفتین پس من به جای بالا رفتن از اون پشت بوم از همونجا خودمو میندازم پایین. بهم بگو قضیه چیه. اون چی گفت؟ بهم بگو دختر. میگم چی گفت؟ مینو با تو هم ده یه چیزی بگو. ول نمی کنم. چی کار میکنی؟ گفتم بهم بگو. ولت نمی کنم. گم شو از اینجا بیلو. چرا صورت تو پوشوندی؟ این چشمای خوشگل رو نگاه کن. راستش رو بگو، منو دوست داری؟ بیلو دستمو ول کن، دستمو ول کن مگر من چی میزنم. حاضر شدی عزیزم؟ میخواستم بیام پیش شما حاج خانم. گفتم خودم بیام. میخوای بلالو ببینی یا تصمیم داری باهاش فرار کنی؟ من حتی زمانی که بود با بلال فرار نکردم. من بلالو نمیشناسم و اونو ندیدمش، ولی خلیفه میگفت که خیلی حرفای سبک سر نمیزنه. تو اون چند وقتی که اونجا بوده با زنای زیادی ارتباط داشته و خیلی زود عوض شده. من از همه چیش با خبرم. از بچگی میشناسمش. میدونم کی دروغ میگه، کی راست میگه. چشماش همه چی رو لو میده. چشم عاشق کوره دخترم. حتی بدی اونم خوب به نظر میرسه. اونی که با احتیاط قدم برمیداره هم گاهی میلغزه. گلسوم، شما به من اعتماد ندارین نه؟ من دارم اون کاری رو میکنم که تو زندگیم حتی تصورشم نمیکردم. میدونی گلسوم، مردم میگن که تو آرامگاه بزرگامون زوجای عاشق از راه دور میان که زیارت کنن. خدا میدونه چه حرفای دروغ و چه قولهای دروغی به هم میدن و چه حرفای فریبکارانه‌ای میزنن و الان خودم دارم این کارو میکنم. اگه این اشتباه باشه چی؟ من برای حبیب الله یه ذره بدی هم نمیتونم تحمل کنم چون اون به من تکیه کرده. عشق هر بدی رو میتونه تحمل کنه حاج خانم، ولی بی آبرویی رو نمیتونه. دارم میرم که حساب این بی آبرویی رو بگیرم. و اگه بلال خودش رو بیگناه اثبات کرد چی؟ اون وقت آرامش پیدا میکنم. من با بدشانسی میتونم زندگی کنم اما با بی آبروییم نه. حبیب الله راست میگه. توی خونه مریدا تو اون فرشته‌ای هستی که به دنیا آمد. ماشین حاضره حاج خانم. غلام رسول کجاست؟ جناب شیخ باش کار مهمی داشتش، به من دستور دادن که با شما برم. خواستم بهتون بگم اگه با ولی محمد شما اختلافی دارین، مشکلی دارین، خب بیاین اینجا جلوی همه مشکلاتتون رو حل کنید. اما واقعا این رفتارتون خیلی ناپسند و زشته. جناب شیخ، حاج خانم دارن تشریف میارن، حرف مهمی باهاتون دارن.
بهش بگو منتظر باشه، الان دارم حرف میزنم. نه شیخ، ایشون خیلی عصبانی هست. بعد از نماز عشا دوباره جمع میشیم، در مورد این مسئله هم باز صحبت میکنیم. در پناه حق. خیر باشه خانم، حالتون خوبه؟ از کی تا حالا هارون برای خدمت به من موظف شده؟ آها، هارون، برای این اومدی؟ چون الکی نیست. من با هر کسی راحت نیستم که تو ماشین بشینم حبیب الله، حتی اگه مرید با اعتقادم هم باشه. از خانواده خودمونه، غریبه که نیست. پدرش مغازشو میبست و میومد پای منبر باباتون مینشست. یکی از اون 4 نفری که بابا بزرگتون حج برده بود و طواف داده بود همین بابای هارون بوده. اینا رو که خودتون بهم گفتین. پس شما میخواین من در عوض خدمت مامان باباش اینو به خدمت خودم بگیرم؟ نه خیر، من اینو نمیخوام. این به خاطر شما نه، به خاطر گلسوم داره میره. یعنی چی؟ خانم جان، این ترسیده که گلسوم وقتی اون پسرا رو ببینه نکنه بهش یه وقت ضرری برسونه. همین. اونو این همه جرأت که جلوی چشم من حتی به اون نیم نگاهیم بندازه. گوش کن خانم، آدمایی بی جنبه کجا ادب و رعایت میکنن؟ اون انقدر جرأت نداره، پس این حداقل دلش آروم میکنه. خب اگه باهاتون بیاد کجاش اشکال داره؟ دارم بهت میگم، من از بچگیم فقط با غلام رسول این ور اون ور رفتم. من با کس دیگه ای بیرون نمیرم. خب پس یه کاری کنید، شما گلسوم رو با خودتون نبرید باشه؟ این چه کار مزخرفیه؟ یعنی من جلوی هارون اینقدر مجبورم؟ پس شما چی میخواین؟ من اونو در مقابل شما مجبور کنم؟ شما مگه همیشه نمیگین که از خلیفه ولی محمد خیلی بدتون میاد چون اون با مریدا مثل بردار رفتار میکنه؟ من نمیخوام که شما هم همچین کاری کنی. چطوری پسرم؟ من خوبم جناب خلیفه. مستید پریده یا هنوزم مستی؟ خب حالا بعداً در این مورد حرف میزنیم. میشینیم و حرف میزنیم. اونی که منتظرش هستی اون نمیاد. چرا تو اتاق باش تنها نشستی و همش گریه میکنی؟ بیا کتاب خونمون، همونجا آرامش داره. هم کتابا اونجا و هم من اونجا. میشینیم و با هم دیگه حرف میزنیم. چی شده؟ چرا انقدر ترسیدی؟ آخه شما شیخمون هستین. ما هر وقت شما رو میدیدیم تعظیم میکردیم آقا. این یعنی رابطه شیخ و مریدی هنوز تمام نشده. یعنی ما دوست نشدیم. از طرف من که دوستیم، فقط از طرف تو مونده دختر. حالا چرا مثل این خدمه ها دستتو جمع کردی و سرتو پایین گرفتی؟ به چشمام نگاه کن و با هم حرف بزن. ਵੇਖਿਆ
नजर कोई आवे ना अखियां नू नजर कोई आवे ना دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.